هندزفری بلوتوثیه. هر وسیله‌ای که بلوتوث نداره، مثل یه کامپیوتر شخصی یا مثل PS5 و PS4 رو اگه میخوای یه هندزفری رو بدون سیم بهش وصل بکنی، یا روی همچین دانگلی داره. دانگلی که وصل میشه به اون وسیله و از این به بعد هندزفری ها بهشون وصل میشن و بدون ارتباط سیمی شما یه هندزفری بلوتوث دارید. اینطوری یه هندزفری ایرپادی یا TWS رو میتونی با دیوایسی که بلوتوث ندارن هم کانکت بکنی و ازش استفاده کنی. سلام میلاتلیو عزیز. هندزفری که دست منه با این رقص نور جذاب RGB مانند VRP10 انکره. هندزفری که مشخصاً برای آکیولس کوست ساخته شده و میتونید روی اون دستگاه ازش استفاده بکنید. همون عینک واقعیت افزوده متا که ویدیو بررسیش هم تو چنل هست، الانم دوباره لینکشو براتون میذارم. اما یه ویژگی خاص داره این هندزفری که کاربردش رو چند برابر یه هندزفری بلوتوثی معمولی کرده. شما اگه یه وسیله یا دیوایسی داشته باشید که بلوتوثی نداشته باشه، مثل کامپیوتر شخصی یا همون PC، یا اینکه لپتاپتون بلوتوثش مشکل داشته باشه و نتونید هندزفری یا هدفون رو بهش وصل کنید، یا برای بازی کردن با کنسول بازی PS5 یا PS4 اون هدفون مخصوص سونی رو نخریدید و از اونورم هدفون سیمی نمیخواید استفاده کنید، میخواید یه هندزفری یا هدفونی داشته باشید که بلوتوثیه، همیشه لنگید و هیچ وقت هیچ گزینه و آپشنی ندارید. اما این دانگلی که توی VRP10 هست همه این کارا رو براتون انجام میده. پس مسلما این دانگل کوچولو مهمترین تفاوت و بهترین مزیت این هندزفری به بقیه هندزفری‌های بلوتوثی تو بازار هستن. شما برای اتصال به PS5 هیچ گزینه و آپشنی ندارید که بتونید ارتباط بدون سیم رو تجربه بکنید. همینطور برای PS4 و کامپیوتر شخصی و از همه مهمتر آکیولس کوست که اصلا انکر اینو برای اون دستگاه یا اون عینک واقعیت افزوده ساخته. دانگل رو وصل میکنید به دیوایسی که میخواید و خیلی راحت و بدون دردسر و بدون هیچ پروسه خاصی هندزفریتون وصل میشه به دیوایستون. نکته خیلی مهم اینجا اینه که علاوه بر اینکه ارتباط بدون سیم با این دانگل داره برقرار میکنه، قابلیت ارتباط بلوتوثی هم همزمان داره. پس چه اتفاقی میفته؟ شما اگه دارید با یه کنسول بازی میکنید یا همون با متا دارید بازی میکنید و تو فضای بازی و سرصداش هستید، میتونید همزمان با بلوتوث به گوشیتون وصل بشید و وقتی گوشیتون زنگ میخوره تو دل همون سرصدای بازی تلفنتون هم صحبت بکنید. این دوال کانکشن بودن مزیت دوچندانیه که این هندزفری نسبت به بقیه هندزفری‌ها داره. باز اینجا هم تموم نمیشه. شما این دانگله رو میتونید که جداگونه هم تهیه کنید. چه اتفاقی میفته؟ اگه تو خونتون یه کامپیوتر شخصی و یه کنسول بازی و یه عینک داری، حتی میتونی 3 تا از این دانگل‌ها داشته باشی و روی اون دیوایس‌ها وصل بشه. دیگه نیاز نباشه که هر بار از یکی جدا بکنی وصل کنی به یکی دیگه. و از طریق اپلیکیشن با یه ضربه کوچیک بین دیوایس ها کامل هر جوری که دوست داری انتخاب بکنی به کدومشون وصل باشی. همچنان هم ارتباط بلوتوثی با گوشی خودت سر جاش رو برقرار. قابلیت‌های باحالش به اینجا ختم نمیشه. میتونیم تو اپلیکیشن چند تا ویژگی دیگه هم ببینیم. اولیش که برای من خیلی جالبه و تا حالا روی هندزفری ندیده بودم، لایت افکته. برای گیمرها خیلی مهمه که اون هندزفری یا اون هر گجتی که در واقع استفاده میکنن یه تم لایت RGB مانندی داشته باشه و اینم هرچی قابل تغییرتر و طیف رنگی بیشتر، خفن‌تر و جذابتر. حالا شما هندزفریتون رو میتونید حتی چراغای روش و طیف رنگیش رو انتخاب بکنید. آبی بذارید، قرمز بذارید، سبز بذارید، هر رنگی دوست دارید میتونید بذارید. البته سبز میتونید بذارید، بین این 5 رنگی که اینجاست میتونید انتخاب بکنید و این گزینه خوبیه. به اضافه اینکه تازه میتونید این مود افکتش هم کلا تغییر بدید. اینجا لایت آن مود داره، باتری سیوینگ مود کلا خاموش میکنه و یه گزینه اولم که بریسینگ مود داره. برمیگردیم صفحه اول اپلیکیشن. تو قسمت دانگل اگه چند تا دانگل مختلف خریده باشید اینجا اسمشون میدید و اینجا میتونید سوئیچ بکنید که به کدوم دیوایس وصل بشید. مثلا یه دانگل رو گذاشتید برای PS5، یه دانگل رو گذاشتید برای کامپیوتر، میتونید انتخاب بکنید که الان به کامپیوتر وصل شو. همچنان بلوتوث وصله و هیچ مشکلی با این قضیه برای اتصال به گوشیتون ندارید. البته این آپشن رو میتونید خاموش هم بکنید. همینجا نوشته گیم اند تاک، اگر بذارید رو حالت خاموش دیگه به گوشیتون متصل نیست و میتونید با خیال راحت بازی کنید. ولی اگه دوست داشتید که بین هر دو ارتباطتون برقرار بشه، این گزینه رو باید روشن بکنید. میریم تو قسمت اکولایزر که اینجا هم یک گزینه کاستوم داره که میتونید شخصی سازی بکنید، هم یک گزینه دیفالت داره که بین اکولایزرهای موجود میتونید انتخاب بکنید. برمیگردیم چون خیلی ویژگی خاصی نبود، قسمت کنترل رو میتونید شخصی سازی بکنید که زدن و نگه داشتن دستتون روی هر گوش
چه کاری رو انجام بده یا چه کنترلی رو داشته باشید. اما سوپر هیرینگ یا آپشنی که باز مخصوص گیمه، آپشنی که کمک میکنه برای بعضی از گیم ها صدای پا یا صدای شلیک واضحتر و بهتر شنیده بشه که کمک کنه شما هم بهتر بازی کنید و برنده شید. یه آپشنی وجود داره که برای گیمرها خیلی اهمیت داره، این که بتونن میکروفونشون رو خاموش و روشن بکنن. یه جایی نیاز چند ثانیه‌ای روشن باشه، یه صحبتی بکنن، یه اینفوی بدن، بعدش هم که میخوان خاموش بکنن تا صداشون نره. این قابلیت رو هم از تو اپلیکیشن دارید، هم از روی خود هندزفری ها. برای اینکه رو هندزفری ها بخواید اینو ست بکنید، نیاز تو قسمت کنترل روی میکروفون تنظیم بکنید که مثلا رو کدوم گوش خاموش و روشن بشه و اینجا تو اپلیکیشن هم این آخرین گزینه رو اینطوری میتونید خاموش و روشن کنید. تأخیر کمتر از 30 میلی ثانیه داره که تو بازی کردن خیلی اهمیت داره و اتصال وایرلسش 2.4 گیگاهرتز. ضد رطوبت است و استاندارد آی پی ایکس 4 رو داره و این دانگل یه ویژگی دیگه هم داره، اینکه خروجی تایپ سی شما رو اشغال نمیکنه. در واقع وقتی اینو میزنید به پورت تایپ سی دوباره یه ورودی مجددا بهتون میده. اینطوری انگار نه انگار این دانگل رو گذاشتید اونجا. پورت تایپ سی همیشه آزاده و میتونید که اگر خواستید کابل شارژ رو متصل کنید. بریم سراغ طراحی این هندزفری. کیسش اول از همه سایز مناسبی داره و به نظر من خیلی بزرگ نیست، خیلی سنگین نیست. در از اینجا باز میشه، لولای با کیفیتی داره، یه دکمه پشتش داره و یه دونه جای چراغ هم اینجا داره که تو حالت خاموش مشکیه ولی چراغ روشن میشه، دایره قشنگ خوشگله. پورت تایپ سی زیرش لوگو ساوندکور این رو جنس و متریال خوبی هم داره. درش که باز میکنید هندزفری ها این چراغ آدیداسی روشون روشن میشه که البته بهتون گفتم میتونید تغییر رنگ هم بدید. این ته در جای دانگل تایپ سیه، خیلی هم آهنربایی و قوی میچسبه و اصلا افتادنی در کار نیست. خوبش اینه که همیشه همراهشه و جا نمیذارید جایی مطمئنن. بعد از کیس نوبت طراحی خود هندزفری است. هندزفری که رو گوشتون میذارید اولین چیزی که احساس میکنم اینه که با کیفیت و فیت قرار میگیره. فیت بودنش جای خالی نداشتن نویز کنسلینگ رو داره پر میکنه. خب این مدل نویز کنسلینگ نداره، نمیتونه صدای اطراف رو حذف بکنه، اما با کمک این فیت بودن خوب و سایزهای مختلف سریعی که داخل جعبه هست، اسمال و مدیوم و لارج، شما میتونید بهترین حالت قرارگیری رو داشته باشید تا موقع بازی نویز اطراف اذیتتون نکنه. درسته که من با گیم یا بازی تست نکردم، اما با موزیک تست کردم و واقعا صدای اطراف رو خیلی خوب حذف میکنه یا کم میکنه. این اتفاق به واسطه این میفته که این حفره گوش کاملا پر میشه. این سری سیلیکونی هم کمک میکنه که اونجا کاملا فیت بشه. فقط سایزش رو گفتم، حتما باید تغییر بدید و مناسب خودتون رو انتخاب بکنید. پس گیمر از این بابت با اینکه نویز کنسلینگ نداره میتونه که خیالشون راحت باشه. البته نداشتن نویز کنسلینگ حتما نقطه ضعفیه که این هندزفری داره و به نظرم اگر انکه روی مدل نویز کنسلینگ هم کار میکرد واقعا ویژگی‌هاش یا مزیت‌هاش بهتره بگم که خیلی بیشتر میشه. با کمک این پورت تایپ سی که روش وجود داره میتونید تو 10 دقیقه به اندازه شارژش کنید که 1.5 ساعت جواب بده. هر بار شارژ تقریبا 600 این هندزفری جواب میده با صدای تقریبا متوسط و به کمک کیس هم میتونید 4 بار هندزفری رو شارژ کنید. جمعش میشه حدوداً 24 ساعت. از نظر پکیج باتری پکیج متوسط خوب داره، خیلی قویه، ویژه نیست ولی اصلا ضعیف هم نیست و بیشتر هندزفری تو بازار تقریبا عددی شبیه همینو داره. به لحاظ کاربردی و ویژگی‌هایی که هندزفری داره بررسی کردیم، اما بریم سراغ بخش کیفیت صدا. فارغ از کاربردی که داره، اینکه وصل میشه به کامپیوتر ما میخوایم ببینیم وقتی داریم موزیک گوش میدیم چه کیفیتی داره، چون ممکنه که از این هندزفری فقط برای بازی استفاده نکنید. وقتی من تست کردم اولین چیزی که به ذهنم رسید اینه که ولوم هندزفری خیلی زیاد نیست، ولوم کمیه و اگه طرفدار گوش دادن به موزیک با صدای بلند هستید توصیه نمی‌کنم که این هندزفری جزو گزینه‌هاتون باشه، چون صداش خیلی زیاد نیست. درسته بلندی صداش خیلی مطلوب نیست ولی از اون طرف کیفیت صدای خوبی داره. میزان بیس و نرم بودن بیس و عمق بیس کمک میکنه یه فضای سه‌بعدی به وجود بیاد که تو بازی خیلی اهمیت داره، به خاطر اینکه شما تشخیص بدید صدای شلیک، صدای پا و کلا جزئیات صدا از کدوم سمت داره پخش میشه. پس در کل این درایورهای 11 میلیمتری بزرگی که این هندزفری داره تونسته کار رو در بیاره. کیفیت صدای خوبی داره، بیسش خوبه، اما نمیدونم چرا درایور به این بزرگی ولوم صداش خیلی زیاد نیست و این نقطه ضعفشه. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی. باید بگم که اگه VRP10 اصلا دانگله رو نداشت بازم هندزفری خوبی بود و ارزش خرید مناسبی داشت، ارزش خرید بالایی نداشت، به خاطر اینکه شاید کمی کیفیت صدای بهترم بشه توی این بازه قیمتی، یعنی 5 میلیون تومان تجربه کرد.
اما به واسطه دانگلی که بهش اضافه میشه و کارایی و کاربردی که دانگله اضافه میکنه به این هندزفری دیگه تقریبا رقیبی براش نمیذاره. چون که شما اگه دستگاهی داشته باشید که بلوتوث نداشته باشه و بخواید یه هندزفری بلوتوث بخرید و یه هدفون یا هندزفری دانگلدار بخرید خیلی باید هزینه بیشتری کنید. اما میتونید این هندزفری رو بخرید که هر دو کار رو همزمان هم براتون میکنه و تازه دانگلش قابلیت زیاد کردن هم داره. و تازه با خریدن دانگل اضافه میتونید که همزمان به چند تا دیوایس وصلش بکنید. فکر میکنم که انکر فکر هوشمندانه‌ای کرده که همچین هندزفری رو با همچین دانگلی طراحی کرده و به بازار روونه کرده. اینم در نظر بگیرید که رقیب‌های خیلی کمی داره و کلا هندزفری و هدفون‌های دانگلدار خیلی تنوع کمی دارن. همیشه یه گپی تو بازار هست و خیلی از مشتری‌ها هر چی میگردن خیلی وقتا پیدا نمی‌کنن. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید. گجت های خاص و کاربردی رو به درد بخور رو تو چنل هیلاتل همیشه بررسی میکنیم، چون دوست داریم که هیلاتلیا همیشه تجربه خوبی و راهنمای خوبی قبل از خریدشون از محصول داشته باشه. پس چنل رو سابسکرایب کنید و ما رو حمایت کنید و هیلاتلی شید.